السلام علیکم دوست، تاسو به تمام شم بخیر. خدا کنه که این صبح شم از هر صبح کده بهتر بوده باشه و انشالله روز شما از دیگر روزا کده خوبتر شده باشه تا بیگاره روز خوش و سلامتی سپری کنه انشالله. امروز قسطی ششمی زندان یا اختطاف یا اغوای خور بلدشم بیانم. البته یک چیز را باز ما خدمت شما عرض کنم که امی قصه کدو بری از ما کلو کاری آسان نیه. شما هیچ تصورم نمیتونین که بلی از ما در اونجا چی تیر میشد. وقتی که ما قصه رو بیان منم که دوباره در یاد ما یا تمام جان و جیر منه بسیار زیاد احساساتی میشم، بسیار زیاد جذباتی میشم. در شما نقل کردم که نیشنل جغرافیک والا 3 دفعه آمد که بلیزی روزاره که تو تر کده بلیزی بیا فیلم تیر کمو تو 4 کلو پیسه میدی. وقتی که ما نقل مکردم بس ورخطا انت تمام خوب احساساتی میشدم، تمام امی لرزید زنا ورخطا شدم سیم ندفع. اما آدم را گفتد که نه میز دیست از موگار میشه بیزاره از فیلم از اینه که زندگی زیر مو فیلم تیار کنی. مو دیاد شمسته نمونه نیشنل جغرافیک یک دنه پروگرام بود در نام جیل د براد امترا بود د خیال مان دیگه مو کسا که د خارج از ملک و خارج لیگو زندان تیر کده بود بلیز نه اینا فیلم جور مکرد. دیگه قوما پیشنه دفعه قد شما نقل کدم که نه بسیار بیبندوباری یک دفعه بیبندوباری شدار کس دل چی میشد میمد مرا لغت کوی مکتب مکت از شروع خویا اخلاقی پرسان مکت پسان از بعد یام گفت که تو کویتا چند نفر کافره یا دا کیسیت بگی یا نوشته کده بگی. آخر که نمشد بز آخر شی بسیار زیاد که گفت ما قبول نکردم. آخر شی یک گفت بیل شما یا مرا ارده نیچ درو کافر مگین ما یک دیگر شر بگم کافر نه و اینا هدف از اینا همی بود که یک دفعه از دان از ما بور کنه که صبح سنت باشه که دا کویتا فلانی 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 کافره. آخر که هیچ کارم نمشد. خدا بیامرزم نامی سردار سعادت را مگد خو مگد خو امور تو بگی من تو مورم نمگم. دیگه خلاصه بلدیزی شما خبر دارین که د دیستی ظالما که ما دی تنام بودی دیستو پای تو قلف بودک بسیار زیاد ظلم منابل آدم تب زیاد مکد. شما یک چیز را تصور کن ما که دیادی ما در بیخی کلو اوقات متلق مشه بسیار زیاد که دیاد ما بسیار زیاد اوقات متلق مشه. امی کی ٹیم منی ٹیم ما حاجت کو پورا مقدم تشناب مر برو نمو برد اصطلاحی کوچه گیا پیخانه نمو برد منی همزو ٹیم مار کار مقدم منی همزو ٹیم مقدم بزاو نبود خود خبوشیم. وقتی که پیچی شم شددم شما اندازه کن که امور منی همزو ٹیم بود و امو ٹیم هم دا اتاق از ما بود نه چی روز بله ما تیر مشودی نه که میمد خو ما نانا ما منجی مخوردم دمزو بوی چوی نانا ما منجی مخوردم. یا چقدر ظالم بود چقدر ظالم بود نه اینا دیگه بیخی به انتها سرما ناجایز مکد ٹپ کلو کدن مرا بس یک کار دیگه از نه همیشه کی میمد کوئی ٹگیار دو میزد همیشه کی میمد خود مرم دو میزد کوئی ٹگیارم دو میزد. یک دنه بچه کاکای ازی اخلاقی بود لطفی نام داشت او بسیار بد زیبا بود و آتیم رم دو میزد و غلام علی حیدری رم دو میزد. این مینا دیگه بسیار سخت تیر میشه قوما سردم بسیار کلو سخت تیر میشه. نانم که میورد نان چیز میورد نه امون نان خوش رکی از آغلاز خانه دا نان تاوگی یا خمری را که دا بدماشی دا زور جمع کرد امور اینا گرفتد خوزگیر ازنا خشک میشه دیگه خشک کدد گرفتد برو ٹپ کدد قدسنگ خودن چی مگود قدسنگ ٹپ کدد منه گونی اندختد بزار چیز که پخته مکد ام شوروای چرا دا بلی امزو نانی ٹپ کدن اندخته بریز ما میورد. ای آخر شی یک قز کلو پیش چی مبت شده بود که امو از اتاق از دروازه که امو کاسه درون مشد تمام جان مر دانه میزد الرژیش دادم تمام جان مر دانه میزد خما بلی شما اندازه کن چی تیر میشد دیست قلف پای قلف تمام جای تو خریش کنه کدامش تو دا دیوال مدونی دیوالم دیوال سنگی بود دیوال سنگ بود
بس د زمستو وچی خس یخ مشه شما اندازه میتنین د او زمستوی افغانستان ای سنگا کی یخ مشه و تا غمت تر یخ وقت بگی دمین یخچال دمین فرید ششته یک دنه پیردار مات نان اورد کی سر خطا کد از جیب شک دنه روپی پریدم روپی کی د گرد کولا وزوم شه د وسکټ مسکټ وزوم شه امک سور خطاب د مور بال نه کد مور خیر ما قیم کد یک دفعه دیگه یک دنه پیردار مات کی سر خطا کد کاسر است از جیب شک دنه میخ پرید مو میخ مگی شمو شیخ مگی سر زو بسیار تیز بود ایرم پوٹ کدم فهمیدم که د یو روزگار مایا ای د یک چلونگی دیوال کم سیمنٹ کنده شد تو کنده بود مطلب کنده مو شد امور قرار دم چلونگی اشتم امو سیمنٹ از پس اشتم اینا کی ممت شما اندازه که خب موی مخوستیستی دیرا شده رفت اینا کی ممت خامخا یک لغت دو لغت میزد مر تلاشی مکد منی ریشای ما دندل مکد منی مویای ما دندل مکد تا حد کی اینا می تنیست کوشش مکد که مر ترس بدیا آخر کاغذ میں اور تاول مکد مگت وصیت خو نوشته کویم شاو موتور مکشی تو از گفت نمشه یک دنه ورق کورده بود ما میاره ما یگو ریڈی والا خو نیم نه ما یگو آدمی بے سواد نیم که بس خالی یک دو لفظ نوشته کنم ما یک آدم تعلیم یافته ایم یک آدم سیاست دارم د سیاست ټوپ ټوپ نم بریز ما کلو کاغذ برین که ما وصیت خو نوشته کنم خلاصه ای دو دنه کد ما کتون کلو بیرو زده د خیال ما آفتشت ورق اورد تمام ازنار ما نوشته کدم بس بلیزو وصیت ما مت یک بلوک دیر بلی ما پٹکا مکد که تو چرا ایتر نوشته کده ایران را چرا بد گفته ها یک تورا ایتر بود که اینا کی کویتگیر دو میزد ما مکلانا ایران دو میزد مکلانا ایران کی دو میزدم بزینا دیگه ما پیدا کدم کمزوری زیار بزینا دیگه چوپ مکد هر روز مت زاری مکد مفتم نار دو نظر ما تم کویتگیر دو زدین ما اونار دو میزد آخر علمی تر شد که بین از ما وزنا یک قرارداد شد که نه اینا دیگه مر دو میزنه نه ما کلانا ایران دو میزد بازم د پس پشت دروازه یگو کس ممت پرسان مکدو قما اول خما جواب نمیداد بس خودون چی خبر دیگه که زنده یا خودون چی خبر داره ما بسیار به زبونی بد بس یار جواب میدادم چرا که همیشه مر دو میزد نه د کوټه چند نفر مسلمانه اول خما گپ نزدم دو سه دفعه گپ نزدم آخر کی کلو تنگ کد ما کتم د کوټه یک نفرم مسلمان نه گفت چرا اونجا یک نفر ما کتم ای که تون جنم ده نه و زو بعد چنم مگم دیگه گفت ای کیس بعد او چیز کار داره بس ما بسیار بد گپ زدم اموج درگاه خد لغا زد گفت صبر کو ما برم کلی رو برم چاپی رو برم ما چوب د فلانه تمنم گفتم تو اگر غیرت داری خود بدمنه و تاخ بیا بس ما قدستو معلوم نم که تو کی است اس پس دروازه ما مرد اومز خلاصه د هر رقم اینا مر ټرچر مکد د هر رقم اینا مر بیخی از زندگی بیزار کدت قوما شمو اندازه نمیتنین وقتی که یک اتاق تنگ میشنی وقتی گرد گوشه تو خالی گویا برو رفته نمیتنی نانم دمزو بدبوی مخری بس د بلیت فشار اگای مگه بیا برتور بکشم گای مگه کی گای خوار مادر ادم را دومیز نه گای پاکستان بازری پاکستان دومیز نه د بلی ادم چیز تیر مشه نه اینا یگو دفعه پرسان مکد که اخلاقی د کجای دیگه زیاد امیر پرسان مکد که د کویتا چند نفر مسلمانه یا چند نفر تو نه ایر زید مقدمر مگد نام یگو کس بگر چند نفر تو بگی نا کافر یا نوشته کده بیدی یا د کاغذ نوشته کده بیدی یا د کیسید بگی خلاصه روز بیگانه مشود شاو ما خواونه مرفتم گینتها خواونه مرفتم یک مرتکه از الاغزار بود در خیال میں یک بلند مرتکه بود علی بابا اخوند علی بابا نام داشت و ما از آواز زنا میشنویدم که اینا نامش چیه روی زنا پوٹ بود لیکن اینا که مثلا میگفت اخوند البابا بزمو آواز که او مکد نه بز ما فهمیدم که اینی اخوند البابا حنیف قاسمی خوب اینی فلانیه شریف اینی فلانیه محمد علی شرابی آواز شی میشنویدم از آواز شی میشنویدم فهمیدم اینی شی محمد علی شرابیه احمدی رو ما از گاه میشناختم احمدی که در کویتا بود اگو زمان از ما بابی من بسیار شوقی بود کتابای دینی قدر میخواند یک دنه کتاب بود منتها الاعمال یا منتهی الاعمال یک دنه کتاب بود طریق البکا یا طریق البکا امی اردور احمدی از ما گرفتد احمدی رم از آواشی میشناختم از قیافه شی از تمام چیز شی از
از قد و قامت سی میشناختم، روی خطما و زنا پوٹ مکرد. یا آخر کی زندگی سے سر متعلق شد انمی آخوند البابار پیش زاری کدم یک دنه دسمالی گلگلی آزرگی انمی مردد که اونمو دسمال ما بلی سر خو بسته مکدم سر مزیاد درد مکد ما خواهش نمو رفتم. بعض ناس تیز تے ٹپ کدون ازنا کم شد که ٹپ کدون ازنا کم شد بس ما کتم که با ساعت متیر نمشه یک دنه ریڈیو مر بیدید اگر دیات شنبا شگاه یک دنه ریزا ریڈیوی سونی بود دو سیل مخوردگ اونا سیل بالٹی مگا بس امی ریڈیو را مرا اورد مرا دادک البته بلده سیل یزو بسیار کلو مرا تنگ کرد. اول دفعه ما خبر نبودم تا که سیل ختم نشد ما گپ نزدم از بعد که سیل کی خوب کمزور مشد بس ما جنجال شروع کردم قریزنا اینا تا هم رفت بریم سیل میں اور بالٹی مگونا نه بس سیگریٹ هم مکشیدم کلو چونکه د تنایی کی بودی بس دیگه بسیار قدر سر تو فشار زیاد ما قوما خدا نجات بده گفتم دیگه یک قانون رقم زندگی بشه که بدبوی بشه دمنه بدبوی ششته از بعد بایا وصیت بگه تو وصیت کو نوشته که تو از گفت نمشی مو موری تو رمک شي وصیت کی نوشتم کدم بس مر مبور دکو مر مبور دون منجی تفنگ مفنگ گیٹ شکش مکد اخی یک دفعه برد مرا کم بلند ما فهمیدم که این دفعه یا کرتا اینا درایز نورده جیب دیگه یا گئی یک خیش بال مسود گئی و خیش بال مسود انت دغلا کده رفت مرا ده یک جای استکت خودون چی گم شد ما خبر نبودم که دمنه جیپ روسی بود دمنه زوی گودنه ساعت گودنه گڑی لگی ده نه او گڑی کی سوزن زو شور بخورد ٹک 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 آواز میداد ما انمی جی فهمیدم که والله انمی جی ایتر خیال کدم که نه اینا خو ور ڈائریکٹ کشتنه بیتنه د تا ازی موټر بم فټ کدا انال بم ازی انمی ساعتی ټایم بم انمی ټیک ټیک کی بنا انمی گڑی بم استا انمی انفجار منا منفجر مشا یا انمی پارا مشا بزمی گاڑی هم از بین مورم بزنا مگینا اینی که است دبلی ماین برابر شد ای کشته شد بس ما خیال میزی کدم دیگه بس دیگه هیچ کارم نمیتونستم تمام امی لرزی ترسم خوردم د دل خو کلمه ملما خواندم دیگه مقصد می آخری وقت و اینا آمدک دیر بعد اینا آمدک مرا از موتر تا کدک کم بال کی بردک باز یک دو دنه کنداق زد گفتک کی کلمه خو بخوان کی امشا موتر مکشی ما گپ نزدم بس سه چار دنه زد بازم گپ نزدم بس آخر کی مرا لغت زد که لول خوردم امی کټوک مټوک ما انجاگای ما یعنی تای کورم اوره منا د سنگ خورد د بوټا د خار مار خورد یا قدر سوخت مکد بس دیدم که زور منه میرسا مقصد عزیز وسلم نمیتنم تنای منا مر ټپ ندیسمم کلفه پایمم کلفه بس ما گفتم که امی کلمه چیز رقم است یک دفعه بگین که ما تو خانم بس اگر خوش ما دمور میخوانم بزی مر دو زد مادر پدر مر دو زد گفت پدر نالا دمی لا اله الا الله محمد رسول الله رم یاد نداره گفتم خو کلمه خدایا ورد پیش از تو چرا بخوانم اینمی گپ را خود شما خبر نه که اینمی گپ بسیار کٹا تھانه صبح بریم تھانه جور مسعود کی رضا وکیل پیش از مو کلمه خان اینمی رو گفتم برملا گفتم اینمی کلمه خدایا د پیش از شما به خدا گپ خانم کی مر پوٹی کنین نمی خانم د دل کوم ور صد دفعه می خانم گفتم شما کده ما زیاد مسلمانم خو باز مر کلو ټپکت کوندا اغلقات مغت غدر زد وزمین موټر بال کده برد مینی موٹر بال کده بور د خانه یک مرتکا مجھے تا که چمای مرواز کرد مهمان خانه زو امی تر فهمیدم که بے بلغه د خانه زو برده یا ور ترس ده یا رقم کده او دیل چه زیاد در ما مسوخت از بس که مر کلو ٹپ کده دیلم بال میمد و زمی خانه والا آمده گفت چیز کده ماکتم دیلم کلو بال میا گفت چیز کار کنم ماکتم دوا پیدا مشه گفتانی یک مرتکا د خانه دوا در ماکتم نور بور بگی یک دنه دوائی سفید است تیره حال نام شه زیاد برته دیگه گفتم نور بگی امزو دوائی بھی دی سفید دوا است تیره ہے بلدی دل بلگی ہے وزی بیچارہ رافت گمور برے مور دک
بس از جیب میں سگریٹ برکت بریم سگریٹ داغ کده مرده خانه والا زیر د خیال بال کده بود د مونیس پشاوی نان گرم د خمری گرم بریم پخته کد بس تاول کد آوردک خلاصه خوردم بس نزدیکای صبح اینا واپس مرد موتر بال کده پس دم اینا جای ما برد بس گفتک که بازم چور ده که بس مور اگه گوش نکدی بس دیگه اینمی آخری دفعه دیگه تو چانس نمیدی. خو روزی 6 جولایی شد 6 جولایی که شد ایران شدم که ریڈیو کویتا که است یک دختری بلوچ بود دردانه او تنها خو پروگرام منه او تنها خو درو پروگرام را پیش مبره بسیار پریشان شدم نفهمیدم صبح چی باز دردانه بود دردانه خو صحیح حاضرگیم یاد نداره ما خبر نیم که بلوچی فارسی زبان است یا قد بلوچای فارسی زبان تیر کدد او هم دو فارسی لهجه بلوچی مو گفتک دهوار قومی دهوار بلوچ کی فارسی بگه هم دو رنگ فارسی مو گفتک صبح چی ما ور خطا شدم ما تو ملا یا گازرم کینی بس خدا خیر کنه کی چیز گابا خوب امو کسا کنان می ورد ازنا پسند کردم که د کویتا چی اول چیز گپ شده اینا گپ نمیزد مرقد سوټه میزد مگو توش کو گپ نزنی ایم کوټه وشده د دل مخالی گپ جمع شده نه گپ زدن نمیتونستم تمام د دل ما جمع شده 2 ماه بعد هم د سرز ما پټکنه که تو از کجا خبر دی که د کوټه کو کار شده دیگه این روز اینمی قصه کنجره شم نقل کردم خداوند علم شما را نگاه کرده خداوند علم شما را در دست ظالم ندیه سلامت بشین خدا حافظ شو